سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با یک گیاه پرمفید، گیاه بومادران که دارای خاصیت مفیدی برای پروستات میباشه، ویدیویی برای شما تهیه کردیم. در سالهای اخیر سرطان پروستات به عنوان بیماری جدی کیفیت زندگی مردان رو تحت تاثیر قرار داده. در حال حاضر تحقیقات سرطان پروستات شامل مطالعه گیاهان دارویی ضد توموری است. این مطالعه به مقایسه گونه‌های گیاهی بومی همراه با گیاه‌های خوشه‌ای هدف محققان در درمان و نابودی سلول‌های سرطانی پروستات میباشد. چای بومادران از یک گیاه دارویی تهیه می شود. بومادران هزاران سال است که به دلیل مزایای بالقوه آن برای سلامتی استفاده میشه. در واقع نام این گیاه آشیل که در اساطیر یونانی به آشیل جنگجو اشاره دارد، زیرا از بومادران برای درمان زخم‌های سربازان استفاده می‌شد. اخیراً مرکز تحقیقاتی و علمی پزشکی واقع در مریلند امریکا بررسی جامعی را در رابطه با گیاه بومادران و یا بومادران هزار برگ انجام دادند. بررسی و نقش پروتئین خوشه‌ای موجود در این گیاه می باشد که در درمان موجود در سلول‌های سرطانی پروستات انجام می شد. عصاره‌های بومادران و آلوورا تهیه و واکنش‌های سمشناسی، سلولی و بیان ژنی آنها در سلول‌های سرطان پروستاتی انسانی و رده سلول‌های غضروفی طبیعی مورد ارزیابی قرار گرفتند. عصاره‌ها در 3 نقطه زمانی قرار گرفتند تا غلظت‌های گیاهان هم مشخص شود. محققان عصاره‌های سنی در سلول‌های سرطانی پروستات و رده سلولی غضروفی طبیعی انسانی را مورد ارزیابی قرار دادند. این مواد در غلظت‌های مختلف گیاهان حدود 10 میلی گرم در میلی لیتر و 5 میلی گرم بر میلی لیتر طی حدود 72 ساعت انجام گرفت. این مرحله برای تعیین سمیت سلولی سلول‌های سرطانی و پروفایل‌های ژن انجام شد. یافته‌ها نشان داد که حداکثر غلظت مهاری در سلول‌های پروستات از 6 دهم تا 8.5 میلی گرم در میلی لیتر و از 4 دهم تا 7.5 میلی گرم در میلی لیتر برای عصاره بومادران و آلوورا مخلوط شده بودند. بالاترین درصد میزان مرگ و میر سلولی رو در سلول‌های سرطانی پروستات پس از 48 ساعت نشان دادند. نتیجه این که عصاره‌های بومادران و آلوورا یک مهار کننده سلول‌های سرطانی پروستات و یک فعال کننده قوی سلول‌های مفید میباشند. همینطور مواد تاثیرگذاری به نام بلئومایسین در بومادران یک عامل ضد سرطانی که برای درمان استفاده می شود. انواع مختلفی از سرطان مانند لنفاو، مغز، ملانوم و سرطان‌های بیضه قابل استفاده می باشد. همینطور بلئومایسین قادر به تولید گونه‌های اکسیژن فعال که به ماکرومولکول‌هایی مانند DNA حمله می‌کنند به بی‌ثباتی ژن و شکست DNA می‌انجامد. همچنین عصاره بومادران اثرات محافظتی داره. همینطور در برابر سمیت ناشی از استرس اکسیداتیو و التهاب در برخی از بافت‌ها مانند محافظ گوارشی و فعالیت‌های محافظ کبدی مقاومت می‌کنه. عصاره بومادران التهاب رو کاهش، اسانس این گیاه پاسخهای التهابی رو سرکوب میکنه و ماکروفاژهای تحریک کننده با لیپوپلی ساکاریدها و سطح نیتریت اکسیژن سلولی رو کاهش میده. برگ‌های این گیاه رو میتوان به صورت خام یا پخته مصرف کرد. این گیاه طعمی تلخ داره اما افزودنی عالی به سالادهای مخلوطی هستند. از برگ‌های بومادران به عنوان جایگزین رازک برای طعم دهنده و به عنوان نگهدارنده آبجو هم استفاده میشه. گیاه بومادران حاوی مواد شیمیایی است که ممکنه به توقف گرفتگی معده و مبارزه با عفونت کمک کنه. معمولاً از بومادران برای سندرم روده تحریک پذیر، بهبود زخم و بسیاری از شرایط دیگر استفاده میکنند. بومادران گاهی اوقات به نام خار مریم هم نامیده میشه. تحقیقات اخیر نشان داده که بومادران
ممکنه حاوی فیتواستروژن هم باشه که مواد شیمیایی مشتق شده از گیاه است که برگیرنده‌های استروژن در بدن انسان اثر میذاره. این به بومادران کمک میکنه تا با مسدود کردن استروژن اضافی به تعادل هورمون‌ها کمک شایانی کنه. بومادران یک گیاه معرق هم هست و یک داروی استاندارد برای کمک به بدن برای مقابله با تبه. همچنین به عنوان یک ادرار آور روی کلیه‌ها عمل میکنه، به این ترتیب که توزیع، ترشح و دفع آب در بدن رو عادی میکنه. افراد مبتلا به اختلالات خونریزی یا کسانی که داروهای رقیق کننده خون مصرف میکنند باید از مصرف بومادران اجتناب کنند، زیرا ممکنه خطر خونریزی رو افزایش بده و در برخی افراد بومادران در صورت مصرف خوراکی ممکنه باعث خواب آلودگی و افزایش ادرار شود. برای تهیه دمنوش بومادران 1 تا 2 قاشق گل بومادران خشک شده رو در یک قوری بریزید و بگذارید 20 دقیقه بماند. سپس در یک فنجان صاف کنید و آماده مصرف می باشد. توصیه میشه برای مصرف دارویی هنگام خرید بومادران نوع سفید آن را انتخاب کنید. مقدار مصرف 2 تا 3 میلی لیتر 2 تا 3 بار در روز یا طبق دستور پزشک میتونید این گیاه رو مصرف کنید. این مقدار میتونه از 1 تا 2 قاشق چایخوری در هر فنجان آب جوش استفاده شود و بسته به ذائقه به مدت 5 تا 10 دقیقه دم کنید. اسانس بومادران را میتوان در حمام هم استفاده کرد. همینطور میتوان 2 برگه بومادران بزرگ تازه رو به یک فنجان آب جوش اضافه کنید و بگذارید حداقل 10 دقیقه دم بکشد. برگ‌ها را بردارید، سپس در صورت تمایل عسل را برای شیرین شدن یا 1 تکه لیمو اضافه کنید. بیشتر مردم چای بومادران را نه به خاطر طعم آن بلکه به خاطر فواید دارویی آن می نوشند. این گیاه طعمی تلخ با ته رنگ خاکی داره و تقریبا فاقد شیرینی است. چای بومادران رو میتونید با کمی عسل و لیمو شیرین کنید. خطرات و عوارض جانبی این گیاه میتونه باعث خواب آلودگی و افزایش ادرار بشه. همینطور اگه به صورت موضعی بر روی پوست استفاده میشه ممکنه تحریک پوستی ایجاد بکنه. در صورت مشاهده تحریک پوستی و آلرژی و علائم تحریک کننده مصرف آن را قطع کنید. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو با دیگران به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای کانال ما هم دیدن بکنید و خوشحال میشیم که کامنت ها و تجربیات خودتون رو در پایین این ویدیو برامون بنویسید. همینطور زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.